دادگاه استیناف آمریکا خطاب به هیلاری کلینتون تأکید کردند این حاکمیت قانون و صدای فزاینده نمایندگان کنگره از هر دو حزب است که در این زمینه برتری خواهد داشت. جامعه دموکراسی برای ایران در کالیفرنیا طی اطلاعیه‌ای اعلام نمود 110 تن از اعضای کنگره آمریکا از وزارت خارجه این کشور خواستار خارج کردن نام مجاهدین خلق از لیست سازمان‌های تروریستی خارجی آمریکا شدند. در این اطلاعیه با اشاره به نامه نمایندگان کنگره آمریکا به وزیر خارجه آمریکا آمده است. آنها از دولت اوباما خواستند تا با خارج کردن نام مجاهدین از لیست تروریستی سیاست آمریکا را در مسیری درست قرار بدهند. جامعه دموکراسی برای ایران با اشاره به پیام رئیس جمهور برگزیده مقاومت به جلسه نمایندگان کنگره آمریکا گفت خانم رجوی تأکید کرد تنها راه حل تغییر رژیم ایران توسط مردم ایران و مقاومت آنهاست و هر سیاست دیگری که بخواهد این حقیقت را نادیده بگیرد محکوم به شکست است. واشنگتن تایمز نوشت اعضای کنگره وزارت خارجه آمریکا را به دلیل کوتاهی در دادن توضیحات به نمایندگان حول موضوع سازمان مجاهدین خلق ایران زیر ضرب بردند. رد شرمن دموکرات از مجلس نمایندگان از کالیفرنیا و مدیر زیرکمیته امور خارجی در زمینه تروریسم و منع تکثیر سلاح‌های کشتار جمعی یادآور شد بیش از 100 تن از اعضای مجلس نمایندگان لایحه‌ای را به طور مشترک تهیه کردند که از خروج مجاهدین خلق از لیست تروریستی وزارت خارجه حمایت می‌کنند. شرمن طی مصاحبه‌ای گفت زیرکمیته او باید این قطعنامه را جدی بگیرد. واشنگتن تایمز افزود کارزار حذف نام مجاهدین از لیست وزارت خارجه در ماه‌های اخیر شتاب گرفته است. قطعنامه کنگره که خواهان حذف نام این گروه از لیست شده است در ماه ژوئن و بعد از تصمیم اتحادیه اروپا برای حذف نام مجاهدین از لیست اروپا ارائه شد.